صبح بخیر بینندگان عزیز. در بخش اختراعکاران تاجیک من درباره لایحه اینوواسیونی خود که خوابگاه الکترونی نام دارد معلومات می‌دهم. لایحه پیشنهاد نموده من لایحه اینوواسیونی بوده. این برنامه میباشد که برای خوابگاه یعنی برای الکترونی نمودن معلوماتی که در خوابگاه است میباشد. آغاز برنامه اولا ما برنامه را نصب نموده، بعدا با کار در آوردن نام و رمز استفاده برنده. مثلا وقتی که ما نام استفاده برنده هر یک شخصی که استفاده میبرد نام و رمز دارد. مثلا ادمی استفاده برنده و رمزش باشد 1 2 3 4. وقتی که ما رمز را درست داخل کردیم برنامه خود به کار می‌دراید. این رویخط دانشجویانی میباشد که در خوابگاه دانشکده مالیه و اقتصاد تاجیکستان استقامت میکنند. مثلا هر یک کدام اینها پای در پای جابجا کرده شده است. نام و نسب، فاکولته، حجره، خوابگاه و رقم تلفن. مثلا ما یک شخص را سفرخ میرزا مراد فایل یعنی برای چاپ نمودن معلومات دانشجو وقتی که یگان حجت نگاری در وقت حجت نگاری کردن این رو میگن که مثلا معلومات درباره همین دانشجو به ما لازم است. وقتی که فایل چاپ نمودن معلومات دانشجو رو پخش میکنیم اتوماتیک در روی اکران معلومات ما درباره همین شخص میبرد. فایل در زیر بندهای خود عبارت است. مثلا چاپ نمودن معلومات دانشجو، چاپ جدول، استفاده برنده نو، محکم کردن روزانه، مجازات دانشجو، بایگانی و برآمد. در اینجا ما از پونکت یکم چاپ نمودن معلومات دانشجو ما البته میدونیم که وقتی که معلومات درباره دانشجو باشد چاپ میکنیم و داخل کنی یعنی معلومات نو داخل کنی معلومات نو. وقتی که پخش میکنیم داخل کنی معلومات نو رو معلومات اساسی میبرد برای علاوه نمودن دانشجوی نو. ما رقم ترتیبی دانشجو رو داخل میکنیم، شکل تحصیلش مثلا میبره اتوماتیک بودجوی یا اینکه شرطنامه‌ای کوتا، نام و نسبش مثلا واحد فالشهر، سنه تولد، جنس مرد، خوابگاه رقم 1 ا یا اینکه ب، رقم شناسنامه، حجره 24، شعبه دوم یعنی شعبه دوم برای بقید گرفته شده است یا اینکه نه، گذشت یا نگذشت مونگی، فاکولته مثلا وقتی که فاکولته رو پخش میکنیم روی خط فاکولته تو میبره فاکولته تکنولوژی اطلاعاتی در اقتصاد یا اختصاص کورسی چندم است کدام گروه است داخل میکنیم و رقم تلفن خود همین شهر، رقم تلفن ولایت کدام ولایت. وقتی که ما ولایت مثلا دوشنبه رو انتخاب میکنیم روی خط ناحیه‌ای که در همین دوشنبه جایگیر است میبره. وقتی که ما مثلا انتخاب کردیم ناحیه توبه مرکز یا اینکه خطلان رو اتوماتیک در روی خط ناحیه‌ای که در خطلان است میبره. حالا بعد اینجا برای صورت درباره صورت دو بار تگمه میشه رو پخش نموده انتخاب میکنیم بعد ثبت نموده. وقتی که ثبت نموده اتوماتیک در باز میآید واحد فالشهر، کدام فاکولته، حجره، کورس، رقم تلفن و معلومات درجه. با اینجا پونکتی تغییر دهی هم معلومات وقتی که یگان خطایی شد ما میتوانیم از پونکتی تغییر دهی تغییرش دهیم. باز دارد پونکتی جستجو. هنگام جستجو رو پخش نمودن با ما نمود دیالوگی یعنی گفتگوی همین جستجو از روی کدام گروه با ما نشان میدهد. مثلا از روی نام و نسب وقتی که نام و نسب یگان شخص مثلا یافتکوف ابوبکر اتوماتیک در اینجا میبره نامش. فایل مثلا چاپ نمودن جدول داریم، فایل چاپ نمودن جدول در روی خط میبره. این برنامه رو ما اساساً برای چی ساختیم که وقتی که یگان شهروند یا که یگان شخص نزدیک همون دانشجو و خوابگاه میبیاید اون رو مثلا نمیدونه که در کدام حجره است و در کدام جای استقامت میکنه. وقتی که این برنامه رو ما نصب نمودیم مثلا اومد وقتی که میگوید که صمدوف رمضان همین دانشجو جستجو از روی نام و نسب میمونه بعدا مینویسیم که جستجو مثلا صمدوف رمضان همین دانشجو در خوابگاه استقامت میکنه. وقتی که میبراید میگوید که همین دانشجو. بعد اینجا چی داریم؟ تغییر دهی معلومات. وقتی که از تغییر دهی معلومات میبینیم مثلا در کجا جایگیر است، حجره است، در کدام حجره است، در کدام خوابگاه پورا معلومات دربارش. خوبی برنامه در آن است که وقتی که یگان شخصی که از خوابگاه رفت مثلا یک کنکورسی ما رو داخل کردیم در بایگانی می ایستد.
соли оян ки омад мо онро метавонем аз бойгонӣ барқарор намоем ва дар ягон тағйироте ки мешавад дохил намуда онро аз нав ба қайд гирем. маҳкам кардани равзана. вақте ки равзанаро мо маҳкам кардем асоати админ меистаду рамзаш нест мешавад. рамз барои он нест мешавад ки вақте ки шахсе ки истифода бурдааст ягон кораш мебарояд, вақте ки баромада аз кор масалан метавон равзанаро маҳкам кунаду баромада корашро бинад, боз омада рамзи худашро гузошта боз ба кори барнома дохил шавад. лоиҳаи инноватсионии ман асосан барои хобгоҳҳо пешниҳод шудааст ва инро мо бо ҳамроҳии устод Мирзоев Нуралӣ дар парки технологии донишкадаи молия ва иқтисодиёти Тоҷикистон пешниҳод намудем ва онро асосан барои хобгоҳҳои донишгоҳ пешниҳод намудем.